به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض میکنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتون هم لذت ببرید. میخوایم بریم سراغ بحث زیبای عدم وابستگی که در ویدئوی قبلی ملاحظه کردید. بستش بدیم با همدیگه بیشتر راجع به این موضوع بسیار مهم صحبت بکنیم. عزیزان دلم، شما به عنوان یه معامله‌گر در بازارهای مالی اصلا و ابدا به هر چیزی، نمیخوام بگم به هیچ چیزی، به هر چیزی نبایستی وابسته بشید. نبایستی یک وسیله، یک شی، یک کالا که خودتون زحمت کشیدید، تلاش کردید، خریداریش کردید و دارید استفادهش رو میکنید و بعد از دستش بدید خودش اسباب ناراحتی شما رو فراهم بکنه. بایستی این توانایی رو داشته باشید که در هر شرایطی، در هر کاری، در هر اتفاقی بتونید بهترین خودتون رو ارائه بدید. نه صرفا به خاطر بحث زندگی، بیشتر به خاطر بحث تریده. شما برای اینکه بتونید یک معامله‌گر موفق، منظم، ثروتمند و عالی باشید در بازار جهانی، در بازار بورس، در بازار کریپتو، هر کجا، حتما بایستی خیلی بزرگ باشید، خیلی قوی باشید، خیلی شجاع باشید، خیلی جسور باشید و اصلا و ابدا نبایستی مسائلی که پیرامون زندگی به صورت عادی داره رخ میده بتونه اعصاب شما رو، روان شما رو تحت تاثیر قرار بده. جالب خدمت شما عرض بکنم که بنده زمانی که میخواستم برای آزمون دکترام امتحان بدم، شرایطی اتفاق افتاده بود که 1 ماه بایستی من تو بیمارستان بودم. از یکی از بستگان درجه اولم محافظت میکردم، نگهداری میکردم و من 1 ماه آخر آزمون دکترا علنا تو بیمارستان بودم که یه ماه صبح کله پاچه میخوردم، بعد از ظهر سیراب شیر بود. چون روبروی بیمارستان یه دونه کله پزی بود. درس خوندم، تست دادم، کنکورم رو دادم، رتبه‌مو آوردم، قبولم شدم. کارهای بیمارستانم انجام دادم، به اصطلاح اون اتفاقی که افتاده بودم رسیدم، به اقوام می اومدن، ساعت ملاقات بود، شبا تو بیمارستان بودم، زندگیمو میکردم. همین الان یه تریدر، یه معامله‌گر بایستی این بستر رو فراهم بکنه که مثلا 50 میلیون، 100 میلیون تومان همیشه گوشه کنار داشته باشه. یه صندوق، یه چیزی که خیلی نقد باشه، صندوق طلایی بذاره، تو خود طلا به صورت فیزیکی باشه، یه سهام بی ریسک نقشه‌بنده بزرگ بخره. هر اتفاقی برای هر کدوم از ابزارهای معاملاتیش افتاد سریع تعمین بکنه، استفادهش کنه. من رفتم مسافرت، متوجه شدم شارژرمو نیاوردم. متوجه شدم بارم گم شده. چمدون اشتباه فرستادن، اصلا چمدون گم شده مونده تو کشور دوم که پرواز بعد جابجا می‌شده. شده. رفتم دوباره ابزارم، یه لپتاپ، یه اینترنت، شب بخیر، خدا نگهدار. شما به عنوان یه معامله‌گر، بعضی دوست دارن اتاق ترید داشته باشن به خاطر اینکه محل کارشون میشه، خیلی هم عالی، اما نباید وابسته‌اش بشی که. اومده اتاق تریدی وجود نداشت، اومده یه شرایطی مهیا شد نتونستی اتاق ترید داشته باشی، اومده یه شرایطی مهیا شد شما باید میرفتی تو کتابخونه بدون اینکه جیک درات بایستی میرفتی تریدتو میکردی، بورس بازیتو میکردی. من این تجربه رو هم دارم توی کتابخونه ملی. عزیزان تا خیلی از دوستان من اونجا پیدا کردم. معامله گری میکنیم تو تایم بورس بدون حرف زدن. شما باید توانایی پذیرشتون وحشتناک زیاد باشه، یعنی طیف چیزهایی که شما میپذیرید خیلی بایستی بزرگ باشه و طیف چیزهایی که شما رو اذیت میکنه خیلی کم. اگر طیف چیزهایی که شما رو اذیت میکنه زیاد باشه، طیف پذیرش شما، این بسیار بسیار بده. این بسیار بسیار بده. حتی باور بفرمایید که بحث غذا خوردن هم بایستی اصلاح بشه. یعنی هی من میگید که از این بدم نمیاد، اینو نمیخورم، این اذیتم میکنه، این اگه حساسیته، اگر نه بحث علاقه و ایناست و خیلی سختگیرید. من آدم سختگیری هستم، من آدم منظمی نیستم، من آدمی هم با هر کسی نمیسازم، اینا هم با افتخار میگید، اینا خیلی داستان داره، اینا همه باید اصلاح بشه. بازار مالی جایی هستش که شما بایستی پذیرشت زیاد بشه و هر چی طیف پذیرش انسان بیشتر باشه نشان دهنده پختگی، نشان دهنده رشد شخصیتیشه و بایستی رو تک تک این مسائل شما کار بکنید و پذیرشتون رو وحشتناک بایستی زیاد بکنید و وابسته نشید. اگر چیزی رو از دست دادیم ناراحتی میکنیم،
قصه میخوریم، عصبی میشیم، تمام شد، کشش نمیدیم، ادامهش نمیدیم. اینا همه برای معامله گری خرابه، اینا همه برای بازارهای مالی آسیبه. بازار منفیه، بیشتر منفیه، تا شدیم، نصفه شدیم، فلان شدیم. هر اتفاقی میتونه تو بازارهای مالی رخ بده. کسی که میخواد معامله گر بشه، چیزی که براش مهمه اینه که تصمیمات درست بگیره. وقتی میتونه تصمیم درست بگیره که به خودش بتونه اتکا بکنه. وقتی میتونه به خودش اتکا بکنه که خود قوی داشته باشه. تصمیم گرفتنه که لپ مطلبه. اصل مطلب توی این بازار تصمیمات درسته. شما تو زندگیتون ممکنه 4 تا تصمیم درست بگیرید، بعد همش توی مسیر باشه، دیگه لزومی به تصمیم گرفتن نباشه. مثلا وقتی میرید به سلامتی یه جای استخدام میشید به عنوان یه کارمند، یه تصمیم گرفتی که تو این پست و این مقام باشی، یه تصمیم گرفتی کارتو به این صورت انجام بدی، ای تا زد مشخصه، تمام. ولی تو معامله گری این گونه نیست. شما هر روز بایستی تصمیم بگیری. همین که تصمیم میگیری هیچ کاری نکنی و نگهداری خودش یه تصمیمه. معامله‌گر هر روز باید بتونه تصمیم بگیره. در نتیجه چیزهایی که وابستشه و میتونه به راحتی رو اعصاب و روان و رو ذهنش تحت تاثیرش بذاره، به شدت تو بحث معامله‌گریش تاثیر گذاره. یعنی شما هرچی پذیرشتون بره بالاتر، در محیط پر سر و صدا بتونید کار بکنید، بدون ابزارهایی که دارید بتونید کار بکنید، بدون تمرکز رو جذب کنیم، کارتو بکنید. شرایط مالیت خراب شده، قسط وامت عقب افتاده، شرایط بازار خراب شده، تو همه شرایط یه ریسکی به وجود اومده، یه خبری رخ داده، یه اتفاق، همه شرایط شما با پذیرشت بالا باشه و بتونید بهترین خودت رو ارائه بدی تا بتونی تصمیم درست بگیری. و این نیازمند خودسازیه. این نکته اینجا خیلی مهمه. از این ویدیو به بعد مواظب حرف زدنتون باشید. یعنی چی؟ یعنی اینکه من شانس ندارم و وسط صحبت داری میگی، یهو میگی شانس ندارم. من دست به هر کاری میزنم خراب میشه. من وارد هر کاری که میشم خوشسالی میشه. اینا رو خیلی مواظب باشید. اینا همه باورهای اشتباه یک معامله‌گره. یعنی تو بحث عدم وابستگی وقتی حرفه‌ای شدید، حالا باید یاد بگیرید که نسبت به باورهاتون هم وابسته نباشید. یعنی من نسبت به هیچ اعتقاد و هیچ باوری وابسته نیستم. مثلا میگم در بازار بورس سیستم معاملاتی فقط FIS. این یه باور غلط. این میتونه یه زمانی بشه که FIS نباشه، یا یه زمانی باشه FIS تغییر کرده. من میگم در معامله گری در بازار جهانی فقط زمانی میتونید موفق بشید که از اهرم استفاده نفرمایید مگر شرایط خاص. این یه باور درسته، اما نباید وابستش بشید. تو بحث معامله گری به هیچ چیزی نباید وابسته بشید. شما یه موقع از افکارتون، تحلیلتون، فکرتون، اعتقادتون این هستش که آقا بازار در حال حاضر سعودی است. نباید به این فکرت وابسته بشی. بازار خیلی اذیت کرده، بعید میدونم به این زودی ها به خیال بشه. این اساسی رشد میکنه، این 6 ماه مثبته. نباید به این فکر وابسته بشید. نباید به چیزی بچسبید. هنر رها کردن رو دائم باید تو وجودتون زنده بکنید. هنر این که آقا من وابسته این افکارم، وابسته خودم، وابسته چیزایی که دارم، وابسته شرایطی که هستش، وابستگی به زندگیم هم ندارم، به هیچی وابسته نیستم. اینطوری شما قوی میشید، اینطوری شما شخصیت خیلی قوی به دست میارید، اینطوری شما در مقابل سختی‌های بازار، شرایطی که براتون مهیا میشه، اون تستایی که آدمای باهوش میکنن، اون اذیت‌ها، اون شیطنت‌ها، اون بازی‌های روانی، خیلی راحت در پسش برمیایید. پس این نکته داخل پرانتز که من مواظب حرف زدنم باشم که باورهای مخربم چیه، صحبتهای منفیم چیه، دیدگاه هم نسبت به خودم چیه،
آقا من هر چی که میخورم و چاق میشم. باور خطرناک. یه سری چیزا چاق میشه، یه سری چیزا چاق نمیشه. من هر چیزی که میخورم بازم لاغرم. باور خطرناک. این تا به امروز بوده، میتونه از این بعد اینطوری نباشه. میتونه خدای نکرده مشکل از چیز باشه، از این قده باشه، کم کار پرکاره. من تا به امروز هر کاری که کردم با شکست مواجه شدم. اینم احتمالاً نمیشه. خیلی باور غلطیه. این چه دلیلیه؟ تا به امروز اینطوری باشه. من دست به هر کاری زدم موفق بودم. خیلی باور غلطیه. میتونه از این بعد موفق نباشه. من گیر کردم اینترنت عالیه. به هیچ باوری وابسته نمیشید و هیچ باوری و قطعی قلمداد نمی کنید. آقا سهام فقط فولاد مبارکه، اصلا معرکه زنجیره فولاد داخل خودش هست. از طریق سرمایه گذاری که گل که چاد که گوهر علنا معدن رو داره تا اون انتهاش که محصول فولاده. این زنجیره فولاد تو این شرکت هست، هم سرمایه گذاری هم خودش معرکه است. باوریه که نباید وابستش بشید. الان صحبت از این میشه که ما میخوایم صنعت مس رو بیایم مثل فولاد از معدن مس تا محصول نهایی ایجاد بکنیم. بهتره که مس که خیلی بهتره که میگه آقا فامیلی داره کارخونه میزنه تولید زنجیره چرخش، تموم شد. حالا به فامیلی رفتیم رو فامیلی سرمایه گذاری کردیم. باوره نباید وابستگی ایجاد بکنه. هیچ چی دیگه فامیلی نمیشه، مس آیندهش بسیار روشنه. خیر، ماده معدنی دیگری میتونه کفش بشه و استخراج بشه و تولید انبوه برسه که مس هم ارزشمندتر باشه. اسمش هرچی فکر میکنم یادم نمیاد الان. تموم شد. همه چی میتونه عوض بشه، همه چی میتونه تغییر بکنه. الان من اومدم معامله طلای جهانی رو باز کردم، $2000. استابلاس هم گذاشتم $1998. تک پرافیت هم گذاشتم $2010. باور دارم این خبر که بیاد رأس ساعت 5 بعد از ظهر به وقت تهران منجر به این میشه که این معامله سود بکنه. 5 دقیقه مونده به خبر، 4:55 یهو میبینم که تریدینگ ویو اومده یه دونه خبر گذاشته، تریدینگ اکونومیکس یه دونه نیوز گذاشته، فارکس نیوز اومده یه نیوز گذاشته که آقا جان متناسب با این اتفاقاتی که افتاده و سخنرانی آقای پاول و احتمال این که تغییر فورکست تغییر کرده احتمالاً برعکس میشه. همون لحظه معامله باطله. این که من برای این معامله این همه تلاش کردم، این همه زحمت کشیدم، این همه تحلیل کردم، بچسبم وابسته این بشم، بعد پافشاری کنم، بعد بخوام انتقام بگیرم، بعد بخوام جبرانش کنم، بعد اینا همه خطرناکه. تریدر باید بتونه در یک لحظه توجیه بکنه که خرید خوبه، در یک لحظه توجیه بکنه که فروش خوبه، در یک لحظه توجیه بکنه نگهداری خوبه. و اگر اشتباه کرد بپذیره درس بگیره ادامه، اشتباه کرد بپذیره درس بگیره ادامه. اصلا نباید گیر کنه. باورهایی که به یک مرتبه از ذهنتون حین صحبت کردن بیرون میاد. حواستون باشه، بنویسید چیزهایی که شما رو اذیت میکنه و وابسته شون هستی و اگر اتفاقی براشون بیفته به شما آسیب میزنه. لیستشو بنویسید. لیست اینا رو بنویسید. از قوه ایمیجینیشن، خلاقیت استفاده بکنید. جفت اینا رو بدترین حالتش رو سر خودتون بیارید. مثلا من اومدم نگاه کردم که آقا من نسبت به لپتاپ و اتاق ترید و این حرفا موسم و نمیدونم کیبوردم و ابزارالات و اتاق، اصلا کل اتاق تریدم حساسم. اگه این بین بره من ترید کردم میفتم. میشین تصور میکنی یه روز وارد اتاقت میشی همه چی سوخته، آب اومده همه رو برده. تصور میکنی که تمام اینا رو مجبور شدی برداشتی فروختی. تصور میکنی همه اینا شکسته. انقدر باید تصور قوی انجام بدی که اون فکر اون احساس رو برای شما تلقی بکنه. یعنی به یک مرتبه حالت اضطراب، ناراحتی، اون حس در شما به وجود بیاد. بعد قدرت تخیل چیکارش میکنه؟ بزرگش میکنه، شفافش میکنه، رنگیش میکنه. هی بدترش کنید، هی بدترش کنید. هر آنچه که براتون مهمه
بهش وابسته اید، از دستش بدید، ناراحت میشید، بزرگش کنید، شدیدش کنید، فلفلش رو زیاد کنید، نمکش رو زیاد، شورش رو درارید. تو قدرت تخیلتون بدترین حالتی که تصورش میتونه روزی منجر به خدایی نکرده بگی من دیگه اصلا نمیخوام بعد از این اتفاق، بعد از این رویداد، بعد از این خبر، بعد از این زندگی بکنم، تو ذهنت انقدر پرورشش بده، بزرگش کن و شورش رو درار، حالت بد بشه. به اون حالتی رسیدی که افکارت، احساساتت رو به وجود آورد، یعنی قده هیپوفیزت رو داری، ترشحات هورمونیت رو داری تغییر میدی. حالا میای چیکار میکنی؟ حالا برعکسش میکنی. حالا اون ایمیجینیشنی که داری کوچیکش میکنی، سیاه‌سفیدش میکنی، کوچیکش میکنی، بادکنکش میکنی، میتره کنیش، کوچیکش میکنی، مچالش میکنی، میتره کنیش. تصور میکنی این اتفاق برات افتاده و خیلی عادی باش رو برخورد کردی، خیلی عادی داری زندگی میکنی، میذاریش کنار، دوباره ادامه میدی. حالا راه حل جدید من چیه؟ کار جدید من چیه؟ میخوام برنامه پلن بی من چیه؟ از این به بعد میخوام پلن بی. برنامه دوم من چیه؟ از این به بعد میخوام چی کار کنم؟ چه شکلی میخوام زندگی کنم؟ الان که دیگه اینو ندارم حالا میخوام چیکار کنم؟ دوباره میخوام اتاق ترید درست کنم؟ دوباره نمیخوام. الان به این فرد وابسته بودم دیگه ندارمش، به رحمت خدا رفته. الان از این به بعد چه شکلی میخوام زندگی بکنم؟ برنامه من چیه؟ کار من چیه؟ قبل از اینکه هر چیزی رو از دست بدید، تو ذهنتون از دستش بدید. من تلاش کردم، زحمت کشیدم، 1 سال مطالعه کردم، مطالعه، تدریس، یادگیری، تجزیه و تحلیل، همه رو باید مطالعه شدم، اشتباه کردم. اگر همه اینا غلط باشه چی؟ اگر به اون خواسته‌ای که میخوام نرسم چی؟ اگر بازنشستگی صورت نگیره چی؟ اگر درآمد غیر فعال نتونم ایجاد بکنم چی؟ اگر کارم اخراج بشم چی؟ اگر فلانی از دست بدم چی؟ اگر فلانی خیانت بکنه چی؟ اگر این سرمایه گذاری منتج به زیان بشه چی؟ اگر فلان زمین من توسعه پیدا نکنه تا 5 سال بعد چی؟ هر آنچه که انتظارات ذهنی ایجاد کردید که خبرهای خوش و خوشحال کننده است، در قوه تخیلتون تک تکشون رو نابود بکنید و هیچ وابستگی نسبت به اونها نداشته باشید. سعی بکنید نسبت به اتفاقات پیرامونتون مقداری سرد باشید. با این کار به شدت شما میتونید منطقتون رو قوی بکنید و قدرت فکر کردنتون رو زیاد بکنید و وابستگیتون رو نسبت به خیلی از چیزا کم بکنید. عرض کردم ممکنه باز هم تو اون شرایطی که فکر نمی کنیم، تجربه نداریم، اتفاق بیفته، خود جدیدی از خودمون ببینیم، اما با انجام این کار، استفاده کردن از قدرت تخیل، مقداری آماده تریم و این کار رو برای هر ترید بایستی انجام بدید، برای هر معامله بایستی انجام بدید. تو بحث انتظارات، تو بحث خلاقیت، دوباره ویدیوهای آموزشی ادامه داریم. تو بحث باورها ویدیو آموزشی ادامه مطالب آموزشیمون داریم. چیزی که برای من مهمه اینه که با استفاده کردن از این ابزارها وابستگی خودتون رو نسبت به همه چیز، حتی خودتون، حتی افکارتون، حتی باورهاتون، نسبت به وسایل و اشیا، نسبت به اشخاص و کارها، نسبت به شغلها و زندگی کم بکنید. با قدرت تخیلتون هر چیزی که اگر اتفاق بیفته از دست میدید رو از دست بدید و ببینید هیچی نمیشه، دوباره به دست بیارید. از دست بدید، دوباره به دست بیارید. جالب خدمت شما عرض بکنم خیلی هم مشکلاتی که فوبیا برای افراد داره، ترس از ارتفاع، ترس از پرنده، ترس از حیوانات، ترس از سگ، گربه، ترس از تاریکی، هر چی، با همین خلاقیت و قدرت تخیل بیماری درست میشه به مرور. یعنی وقتی بره تو تخیلش اوج اون چیزی که ازش میترسه رو ببینه، اون احساس رو به وجود بیاره، بعد بیاره بالا، بیاره پایین، بازیش بده، کوچیکش کنه، پارش بکنه، تیکه تیکش کنه، حبابش کنه، بره گوشه ذهنش تاریکش کنه، لاک غلطگیر بگیره، حذفش بکنه، بزرگش بکنه، بیارتش جلو، بازش بکنه. ارتفاع رو داره میبینه، بترسه، تو تاریکیه، چراغ نداره، بترسه، زهره ترک بشه، سگ، پرنده است، گربه است، حیوانه، اومده روش، کاری نمیتونه، ناراحت بشه، جمع بشه، بترسه، اشک بریزه، گریه کنه، دوباره بازش کنه.
کوچیکش کنه، تاریکش کنه، دورش کنه، بریزه دور، بیارتش بالا، با قوه تخیلش بازی کنه، به راحتی میبینه بعد از یه مدتی دیگه نسبت به اون سگ این احساس رو نداره، اون گربه این احساس رو نداره، اون پرنده نداره، تاریکی نداره، ارتفاع هم نداره. یه معامله‌گر اینقدر باید قوی باشه که تمام چیزهایی که وابستگی داره از دست بده تا وقتی از دست داد نترسه. وقتی یه معامله‌گر وقتی خودشو میندازی درش هم بنداز. وقتی یه معامله‌گر بدترین حالتی که میتونه براش متصور بشه رو تو بازار دیده و بدترین اتفاقی که میتونه براش بیفته رو متصور شده و بدترین معامله‌ای که میتونه انجام بده رو میدونه چیه، نسبت به خیلی از اتفاقا و کارها به شدت بسیار بسیار بی احساس و سرد میشه. به شدت خونسرد و عاقلانه میتونه نگاه بکنه. به شدت مسلط و خونسرد و با فکر میتونه رفتار رو تصمیم میگیره. شما باید خودتون رو به شرایطی برسونید که هیچ چیزی شما رو تحت تاثیر قرار نده. اگر سیاست گذاره، اگر تصمیمات مربوط به یک صنعته، اگر نرخ خوراک فلانه، اگر بحث انرژی، گاز و مواد فلانه افزایش پیدا کنه، خدایا چی میشه؟ سبد سهام ما چی میشه؟ سودسازی این چی میشه؟ هر آنچه که به تصورت بدترین حالت تصور کن، ببین چی میشه، احساساتت رو، وجودت رو، خودت رو ببین تو بدترین حالت قرار بده، دوباره با قدرت تخیلت بیا بیرون، دوباره برو داخلش، دوباره بیا بیرون، دوباره کوچیکش کن. انقدر این کارو بکن که تک تک مشکلات زندگی که در ابتدا بزرگن انقدر کوچک بشن در مقابل شما و انقدر شما بزرگ بشی که نسبت به 6 تا پا کشیدی، که نسبت به تمام مشکلات بی‌حس بشی، نسبت به تمام معضلات و مسائلی که میتونه شما رو ناراحت بکنه بی احساس بشید، خونسرد بشید، سرد بشید، منطقی بشید، باهوش بشید و بتونید تصمیم درست بگیرید. بنابراین این کار رو انقدر انجام بدید به صورت فردی، به صورت خلوت کردن، با فکر کردن، با صبر کردن، با تخیل کردن، انقدر این کار رو انجام بدید که براتون عادی بشه. سهم و تشخیص دادی تو کف قیمتی خریدی، تصور بکن 50% بازم اومده پایین. بعد اون موقع که 10% میاد پایین دیگه ناراحت نیستی، چون وقتی تصور کردی 50% از همین نقطه که باورت نمیشه میتونه بیاد پایین، حتما کل خریدت رو انجام ندادی. 10% 20% نقد رو نگه داشتی، حالا رو 10% منفی نشونه های هش خوردن رو میبینی، حالا خریدت رو انجام میدی. وقتی میخوای وارد یه معامله بشی، پوند به دلار، میگی سر خبر من میخوام 1 لات معامله بزنم، که اصلا کسی که بخواد 1 لات اینو معامله بزنه حجم سنگینی باید داشته باشه. اگه یورو به دلار 1 سی باشه، 1/100 لات بخواد بزنه $1300 پول میخواد. 1/10 لات $13000 و 1 لات $130000 اکویتی حسابش بایستی باشه. اما فرض بفرمایید که دیوانه شده میخواد 1 لات بزنه وقتی تصور میکنه که میتونه حساب لاتش رو تاش بکنه، تو گام اول 1 لات نمیره، 2 دهم میره، 3 دهم وارد میشه، نیم لات وارد میشه، باز ورق برای بازی کردن میذاره. کسی که این کار رو خیلی قوی انجام بده و تو هر یک از معاملاتش این کار رو بتونه متصور بشه، هیچ وقت با 2 تا پا توی رودخونه نمیره. همیشه اصل مهم حفظ نقدینگی رو میفهمه. هر چقدر اساتید بازار سرمایه، اساتید معامله‌گری، اساتید بازارهای مالی توصیه میکنن درصدی رو به عنوان نقد نگه دارید، ایها الناس، طلا فروش هم که طلا داره هر وقت بری پیشش نقد داره ازت طلاتو میخره. تو هم به عنوان یه معامله‌گر نقدینگی تو حفظ کن برای فرصت‌های طلایی. اینو دیگه احساس نمی‌کنی، میفهمیش. وقتی این کار رو تو ذهنت انجام بدی درک می‌کنی برای چی و این نکته مهم و متوجه میشی که وابستگی به هر چیزی فقط آسیبه. احتمال وقوع هر رویدادی وجود داره و این رو اگر با قدرت تخیل انجام بدیم، برای هر سناریو
که محتمل تو آینده اتفاق بیفته پلن بی یا برنامه دوم داشته باشیم و این رو بدونیم که آینده قابل پیش بینی نیست و خیلی از اتفاقات در هر بازاری جبر ماست، خیلی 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 بهتر عمل میکنیم. ممکنه از تمام منابعی که در اختیارمون داریم نتونیم بهترین استفاده رو بکنیم، اما خیلی اصولی بیشترین بازدهی رو کسب میکنیم، خیلی اصولی بهترین حالمون رو داریم، خیلی اصولی و درست رفتار میکنیم. نه تو منفی بازار ناراحتیم، نه تو مثبت بازار خیلی خوشحالیم. انسان‌های درونگرا و کسانی که احساسی نیستند، اینا معامله‌گرای موفق‌تری هستن. یکی از دلایلش همینه که احساسات کمتری احساس میکنن و فکر به شدت قوی‌تری دارن. شما به عنوان یک معامله‌گر بایستی این کار رو در وجودتون انجام بدید. البته که برای زندگی هم صادقه و اگر در زندگی هم انجام بدید، نه تنها این باورهای اشتباه رو درست میکنید، بلکه برای هر اتفاق ناگواری و از دست دادن هر چیزی آمادگی دارید و کمتر آسیب میبینید. باز تاکید میکنم شما خودتون رو برای خودی که هنوز نمیدونید نمیتونید پیش بینی بکنید، اما با این کار التیام میبخشید و وضعیت رو بهتر میکنید. در مجموع به هیچ چیزی وابسته نباشید. اینجا شد هیچ. به هیچ چیزی وابسته نباشید. شما خودتون هم موقتی دارید. تمام چیزهایی که در این عالم هستی دارید همش موقتیه. بنابراین تمرکزتون رو این بذارید که رو اتفاق هر چیزی حساب نکنید. رو هر شخصی هم حساب نکنید و احتمال هر اتفاقی رو برای هر شخص و هر بازار و هر رویداد و هر نمادی بدهید. برای هر کدومش هم آماده باشید و از دست دادن هر کدوم رو به عنوان احتمال یقین در ذهنتون زیاد بکنید، چندین بار احساسش بکنید و عکس‌العمل خودتون رو برنامه‌ریزی بکنید. این شروع یک معامله‌گریه. این ابتدای رشد شخصیتی برای آماده شدن بستر معامله کردن تو بازارهای مالیه. این ابتدای مسیر موفقیته. خارج از چارچوب فکر کنید، باورهاتون رو ارزیابی کنید، انتظاراتتون رو بشناسید. تو ویدیوهای بعدی اساسی تر به این موضوع خواهیم پرداخت. فعلا اولویت اول ما عدم وابستگی است. به چیزهایی که وابسته هستید اذیتتون میکنه، روزی روزگاری اگر نداشته باشید ناراحتتون میکنه، برای بنده بفرستید. هر سوالی مشکلی دارید بفرمایید، تجارب قبلیتون رو بفرمایید. بنده در خدمتون هستم. مشاوره فردی تک به تک خدمت شما خواهم داشت. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. زیر سایه پروردگار مهربان خوشحال و خندان و شاد باشید عزیزمید.